کوچه بیا برام نه ترس خانم نه ترس الان درستش میکنم بچه هایی که چاقو دستشون میگیرن بنداز اونو میگم بندازش ولش کن ولش کن شما یه فرشته این مثلا نمیدونم چجوری ازتون تشکر کنم میشه 50 تومن بله شما عرض کردی چجوری تشکر کنم بندم فرمودم میشه 50 تومن زود باشه 50 تومن بدید من میخوام برم بابا کار دارم والا من الان فقط 5000 تومن تو کیفم دارم تو به خاطر 5000 تومن اینجوری داشتی جیغ میزدی بابا یه کمی پول بیشتری بذار تو کیفت میای بیرون بگیر بابا ما رو باش آقا میشه کمکم بکنید موتورم گیر کرده بابا پول که نداشتی لاغا بذار یه دور بزنم دیگه بابا میدم به نترس نمیدوزم میخوام یه دور بزنم اما میشه کمکم کنی؟ ای بابا اگه گذاشتن برسیم مغازه چه کمکی بچه جون؟ توپم بالای درخت گیر کرده پول چقدر داری؟ همین؟ ببینم بابات بهت پول تو جیبی نمیده؟ خب بیا بچه جون اینم توپه به باباتم بگو پول بیشتر بهت بده همه اینو من با انصاف نیستم بچه جون